4 مدل دسر فوری و شگفت انگیز یاد بگیر. خوراک مهمونی‌ها و جشن تولد است. خیلی هم کم هزینه است. باورت نمیشه چقدر ساده است. با اکوکوک همراه باشید. برای دسر اورئو 150 گرم بیسکویت اورئو رو داخل آسیاب بریزید، پودرش کنید. 1 تا 1.5 قاشق غذاخوری از پودر بیسکویت رو داخل ظرف دسر بریزید. صاف کنید. 200 میلی لیتر خامه قنادی رو توی ظرفی بریزید. 1 قاشق غذاخوری پر شکلات یا 50 گرم شکلات ذوب شده اضافه کنید. با همزن برقی بزنید تا خامه فرم بگیره. قیف رو آماده کنید و خامه رو توی قیف بریزید. 10 دقیقه توی یخچال بذارید تا کمی خودش رو بگیره. مقداری خامه بریزید. دوباره پودر بیسکویت. صاف کنید. 150 میلی لیتر خامه، 1 قاشق غذاخوری شکر، کمی وانیل رو با همزن برقی خوب بزنید تا خودش رو بگیره. داخل قیف بریزید. 10 دقیقه توی یخچال بمونه. خامه وانیلی رو به شکل گل ماسوره بزنید. برای تزیین نصف بیسکویت اورئو رو بذارید. کمی هم از پودر بیسکویت بریزید. فوق‌العاده خوشمزه و شیکه. برای دسر میوه 200 گرم کیک رو با دست ریز ریز کنید. داخل هر لیوان 1 تا 2 قاشق غذاخوری کیک ریز شده، 1 عدد کیوی خرد شده، خامه ماسوره بزنید. دو قاشق کیک خرد شده، نصف سیب زرد خرد شده، خامه بزنید. برای تزیین 1 عدد توت فرنگی و 1 برگ ریحون یا نعنا تازه بذارید. اینم از دسر میوه جذابمون. برای دسر تیرامیسو 2 قاشق غذاخوری نسکافه و 300 میلی لیتر آب جوش با هم مخلوط کنید تا حل بشه. کنار بذارید تا خنک شه. بیسکویت های لیدی فینگر رو 3 قسمت کنید. داخل آب و نسکافه‌ای که حل کردید بزنید. کف ظرف دسر بذارید. دویست و 250 میلی لیتر خامه، 2 قاشق غذاخوری شکر و کمی وانیل رو با همزن برقی خوب بزنید. دویست و 250 گرم پنیر ماسکارپونه اضافه کنید و هم بزنید تا فرم بگیره. داخل قیف بریزید و توی یخچال بذارید تا خودش رو بگیره. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه.
روش خامه بزنید. بیسکویت رو نصف کنید. داخل نسکافه بزنید. توی ظرف بذارید. یه خامه ساده روی اون بکشید. بعد به این شکل گل بزنید. برای تزیین کمی پودر کاکائو علک کنید. طعم این دسر تیرامیسو واقعا حرف نداره. برای دسر لوتوس 12 عدد بیسکویت لوتوس رو داخل آسیاب بریزید. پودر کنید. پودر بیسکویت رو توی ظرف دسر بریزید. 300 میلی لیتر شیر و 1.5 قاشق غذاخوری پودر نشاسته رو با هم یک دست کنید. دو الی 3 قاشق غذاخوری عصاره زعفران اضافه و حل کنید. روی حرارت بذارید. مدام هم بزنید تا کمی سفت بشه. مثل فرنی میتونید از پودر کاسترد هم استفاده کنید. کنار بذارید تا خنک بشه. 2 قاشق غذاخوری فرنی آماده شده. پودر بیسکویت، خامه بزنید. برای تزیین یه بیسکویت روی خامه بذارید. کمی از پودر بیسکویت روش بپاشید. به به، یه گزینه عالی برای مهمونی ها و تولد هاست. دیگه چی از این بهتر؟ نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.